همسفر عزیزمون به 4مین کشور آفریقایی که بهش سفر کردیم خوش اومدین. کشور زیبای اتیوپیا، حبشه سابق. اینجایی که الان اومدیم معارفه رو براتون پر کنیم یکم شبیه کوههای سیمین هست که توی اتیوپی رفتیم. البته اونجا خیلی از اینجا شگفت انگیزتر و خفن‌تر بود، ولی خواستیم اینجا معارفه رو پر کنیم، براتون یه توضیح کوچولو بدیم. این ویدیوها مربوط به چند ماه پیشه و اون موقع به قصد اینستاگرام فیلم می‌گرفتیم، به خاطر همین درآوردنش در قالب یوتیوب چالش‌ها و سختی‌های زیادی داشت، ولی امیدواریم که از نتیجه نهایی حسابی لذت ببرین. این کشور به نظر من از کل کشورهای آفریقایی که بهش سفر کردم خیلی خاص‌تر بود، به خاطر اینکه کلی تجربیات جدید یاد گرفتم. مثلا اون قسمت قبایلش خیلی متفاوت بود و تا حالا همچین تجربه‌ای نداشته بودم. واسه همین تا آخر این ویدیو رو همراهمون باشید. این نکته هم بگم که اتیوپیا از تمام این کشورهای دیگه که رفتیم مفصل‌تر گشتیم، یعنی از شمالش گرفته که لب مرز اریترئا و منطقه جنگ زده بود و کوههای سیمین رو داشت که مناظر فوق‌العاده زیبایی داشت، تا جنوبش که قبایل بدوی توش زندگی میکردن. همه جای رفتیم، خوب گشتیم و هر کدوم از تجربه‌ها واقعا منحصر به فرد بود. با همون همراه باشید. شنوندگان عزیز، صدای ما رو میشنوید از اتیوپیا آفریقا. بچه‌ها اینی که می‌بینید بلال حبشیه. خسته و داغون بالو رسیدیم به اتیوپی. هواپیمامون هم اتیوپیان بود و داریم میریم به سمت فرودگاه که دیگه چند بگیر همه قیافه قابلوه. برامون گل آورده تو لیدرمون. So beautiful for me. Thank you. برامون گل آورده. تو لیدر اتیوپی مونه. Thank you. برامون اول از همه قهوه سفارش داد. یه خانومی که واسه محلی کشیدن. قهوه اتیوپیه که خیلی خفن ترین قهوه هاشونه دیگه. برامون آورده. بچه داشتش برامون توضیح داد که زبانشون خیلی شبیه عربیه و یه سری کلمه‌های عربی داره، مثلا سلامشون مثل سلام خودمونه و اینکه حتی اعدادشون عربیه ولی الفابتشون اصلا عربی نیستش، کاملا متفاوته و حتی مثلا اینجا میتونیم ببینیم که توالت رو چجوری نوشته. الان داریم از آدیس آبابا میریم سمت شهر بعدی چیه؟ کندر. آره این هواپیمای ملخیه، امیدواریم که سقوط نکنیم. بریم ببینیم چی میشه. ما رسیدیم به آره خیلی خوشگله، فرودگاه گوندره، شبیه قلعه درستش کردن جلوشون. این ماشین سفرمون در اتیوپیا. گلمون افتاد. دیگه رسیدیم به شهر. ببینید چقدر از این ماشین کوچولو و خرسواری اینا رایجه. دیگه رسیدیم به هتل. اینجا هتلمونه. روزی هتل. بریم حالا اتاق رو ببینیم. ببینم از اتاق هتل.
من با گل وارد میشم، میام توالتش و همومش. Thank you. اومدیم رستوران فور سیستر. ورودش دارم برامون خوشگله. برامون اسفند هم دود کردم، خیلی بوی خوبی میده، فوق‌العاده است بوش. خیلی قشنگ. های Thank you. Wow, beautiful. چه رستوران خوشگلیه. بیرونش هم قشنگه. وای من چه نقاشیایی. بچه حتی منوش هم خیلی خوشگله. اینجا راجع به اینکه کیا این رستوران رو زدن نوشته. اینجا هم اینجا منوشه و اسم کسی که کار میکنن رو حتی نوشته. خیلی جالبه. پس واقعا خواهرم. یکی از خواهرها. You're one of the sisters. اینجا اسمش رستوران 4 خواهره که این خانم یکی از خواهرها هست. خیلی جالبه. چجوری دست میشورن؟ یکی این خوش آمدگویشونه که آب دست میشورن. صدر چه حالی داری که دستتو با آب دارن میشورن؟ مثل چاقال دادن. من امروز یه چاقالی بوده فکرم. صابون آوردن و خیلی به حالت سنتی. آب گرم. آمده حسینه که داره دستشو میشوره. چطور بود؟ خیلی بامزه بود. آبش خیلی خوبه. آب گرم و خوبی بود. لباسش هم قشنگ بود، لباس محلی پوشیده. بچه‌ها امروز یه چاقال دارم برامون قهوه اتیوپیا. نایس. واو. Now she will roast it. میخوان رستش کنن برامون. اوکی. Next, yeah. Thank Okay, you. wait a second. Thank you. حالا میخواد برامون رستش کنه. Take some time to roast it. میان قهوه رو رست کنن چون خیلی بوی خوبی میده و کلا خوبه برای خوشبو کردن هوا و اینا و یکم هم بوی اسفند میده. چه بوی خوبی میده. واو قشنگ بوی اسفند میده. حسین بوی اسفند نمیده؟ بهتره که چشم حسود. شمزا، یک شمزا، دو شمزا، شمزا، چهار شمزا، پنج شمزا، چهار شمزا. غذاها داره میاد. چه غذاهایی. واو. Beautiful. باز شود دیده شود. Surprise. 1, 2, 3. خیلی خوبه. با غذای اتیوپیایی این نونای خیلی جذابو داره که یکم حس سیرابی به آدم میده. یه تیکشو میکنی میزنی توی قسمت‌های مختلف غذا، برنج و نمیدونم سس‌های مختلف و سبزیجات و همه رو خلاصه قیمه ها و ماسا رو همه رو هم قاطی میکنی و تهش هم یه تیکه گوشت مثلا میذاری لاش و میخوری. نوشه جا. با مزه. این چیزم داره. اسم این بیارنت بود که خوردیم. من همین سوسیس. این what was it? Special Special tips. special tips. این موسیقی محلیشون.
حالا شواش میدن بیشونی شواش میدن داره شواش اسمش ماسینکوه. بچه شیرشو توی این گاو کوچولو برامون آورده، بعد از دهنش میاد. نگاه. ولی من نخورم. نیکا نه این میگن فسیل کسه ها، ولی یک فسیل که دیگه داریم میریم الان داخلشو ببینیم. اینجا قصر کینگ فاسیلادسه که تو قرن 17 هم شاه اتیوپی بوده و در اون زمان شهر گندر پایتخت این کشور بوده و این قصرش بوده. هر کدوم از این پنجره هایی که توی این برج‌ها هستن به سمت یک کلیسایی دید دارن و اون بالکن یکی مونده به آخری هم مال اتاق خود شاه بوده. بالای بالا هم میرفته که بتونه منظره 360 درجه شهر گندر رو ببینه روی اون بالکن بالاترینش. اسم حبشه رو احتمالاً اکثرتون شنیدین، اما آیا میدونستید که حبشه در واقع همون اتیوپی امروزی واقع در شرق آفریقاست؟ اما چی شد که اسمش از حبشه شد اتیوپی؟ اسم حبشه رو در واقع عرب‌ها و تاریخ نویسان عرب روشون گذاشتن. در واقع حبشی‌ها فقط یه سری اقوام خاص ساکن حواشی دریای سرخ بودن که با یمن امروزی همسایه بوده. عرب‌ها از روی اسم اونا کل ناحیه رو حبشه فرض می‌کنن و این اسم وارد اسپانیا میشه که مدت زیادی تحت سلطه مسلمان‌ها بوده. از اونجا به ابسه تغییر پیدا میکنه و بعدش به کل اروپا میرسه و تغییر پیدا میکنه به ابسینیا. شاه‌های اتیوپی از قرنها پیش اسم کشور اتیوپی میدونستن، ولی بقیه دنیا به عنوان حبشه یا آبسینیا میشناختنش تا بعد از جنگ جهانی دوم که اسم اتیوپی به رسمیت میرسه. خونه شیرای شاه‌های این سلسله بوده و خیلی اونا علاقه داشتن به اینکه شیرا رو بگیرن و اهلیشون کنن. این هم کتابخونه این شاه‌ها بوده و مدارکشون هم مدارک حکومتشون هم توی همین کتابخونه نگه می‌داشتن.
اینجا سالن پذیرایی شاه بوده. شاههای اتیوپیایی خیلی دوست داشتن مهمانای بزرگ بگیرن، برای همین سالن بلند و طویله. به گفته خودشون این کلیسا زیباترین کلیسای کشور اتیوپی هست. اینجا یک کلیسای ارتدوکس مسیحیه که در زمانی که گوندر پایتخت اتیوپی بوده ساخته شده توسط یکی از پادشاه‌های اون سلسله و این تنها کلیسایی هست که از حمله سودانی‌ها که بهشون میگفتن درویشا در امان میمونه و هنوز سالمه، میتونیم بیایم ببینیمش و دورش هم یه سری برج داره به نماد یاران مسیح که قرآن رو نوشتن، میگم انجیل رو نوشتن. یه نکته دیگه راجع به این کلیساهای ارتدوکس مسیحی اینه که سن و سبک معماری متفاوت دارن. یک سبک خیلی رایجش دایره شکله، این سبک که اینجا می‌بینیم مستطیلی شکله که سبک معماریش نمادی هست از معبد حضرت ابراهیم در اورشلیم و همچنین کمان حضرت نوح. داخل این کلیسا هم که نقاشی خیلی زیبایی داره از حضرت مسیح و حضرت مریم و یه سری داستان‌های مرتبط. اینجا حمام و استخر فاسیلادس یکی از میراث‌های یونسکو هست و دلیلش اینه که یکی از بزرگترین جشن‌های اتیوپی اینجا گرفته میشه. خیلی باشکوهه، هر سال 19 ژانویه از سرتاسر اتیوپی میان اینجا. کل این فضا میشه پر آب و غسل تعمید عیسی مسیح رو جشن میگیرن، یعنی سالگرد غسل تعمید عیسی مسیح رو اینجا جشن میگیرن. خود ساختمونش هم از لحاظ تاریخی برجستگی خاصی داره. شاه فاسیلادس اینجا رو ساخته زمانی که گوندر پایتخت اتیوپی بوده. باربن داشتی چی میگفتی راجع به پر کردن آب اینجا؟ اینجا قبلا این رودخونه بوده که آب اینجا رو رودخونه پر کرده، ولی الان دیگه آب رودخونه نیست، از آب لوله کشی استفاده میکنن. 4 هفته آبو باز میذارن تا اینجا پر شد. چقدر بزرگه استخرش، 4 هفته. What did you order? Wow. It's like a sizzling pizza. Sizzling pizza. Sizzles, eh? What does this sound say? Gilizo bilis. Chilizo bilis. Gilizo bilis. Chilizo bilis. Yes, chilizo bilis. Gilizo bilis. Gilizo bilis. Gilizo bilis. ببینید این هم صبحونه بوفه امروزه که قراره بخوریم بعد بریم میمون جدارادا ببینیم.
اینجا منطقه تیگرای در شمال اتیوپیه، جایی که تا 1 ماه قبل از اومدن ما درگیر جنگ داخلی وحشتناکی بود که طی اون 10,000 نفر کشته شدن و 1,000,000 نفر آواره. دلیل اصلی جنگ این بود که تیگرایی‌ها معتقد بودن که دولت اتیوپی به حقوقشون احترام نمیذاره، تبعیض قائل میشه و بهشون امکانات نمیده. منطقه تیگرای نزدیک مرز کشور اریتریا هست که تا همین 30 سال پیش جزو کشور اتیوپی بوده و در اثر اختلافش با همین قوم تیگرای که در اون زمان دولت دستشون بوده از این کشور جدا میشه. به خاطر همین حالا که دولت با قوم تیگرای درگیر شده بود، از اون طرف اریتریا که دل خوشی از تیگرایی‌ها نداشتن هم به حمایت از دولت اتیوپی در این جنگ دخالت میکنن. اما بعد از 2 سال جنگ با وساطت اتحادیه آفریقا بالاخره صلح برقرار شده و به قراردادی که همه طرف راضی باشن دست پیدا کردن و همچنین با کشور اریتریا که 30 سال ارتباطی با اتیوپی نداشته الان دوباره مرزاشون رو به هم باز کردن و ارتباط تجاری برقرار کردن که شدیداً به نفع هر دو کشوره. البته به ضرر کشور جیبوتیه، چون تو این 30 سال اتیوپی مجبور بوده به جای اریتریا تجارت دریاییش رو از طریق جیبوتی انجام بده و الان دیگه میتونه از طریق اریتریا انجام بده. اینجا کوههای سیمین هستش در شمال کشور اتیوپی. اینجا یکی از انگیزه‌های اصلی خیلی از افراد هست که میان اتیوپی، قرار میمونای یا بابونای جلادار رو اینجا ببینیم. 3 ساعت از گوندار رانندگی کردیم به سمت شمال تا برسیم به این پارک ملی، بریم ببینیم چه تجربه‌ای قراره اینجا کسب کنیم. این دره هم شبیه دره عظیم یا گرند کنیون در آمریکاست. این تنها طبیعت کشور اتیوپی هستش که به عنوان میراث جهانی یونسکو در سال 1378 ثبت شده و این دره زیبایی هم که اینجا مشاهده می‌کنیم میلیون‌ها سال پیش از طریق کوههای آتشفشانی درست شده. بچه اینجا میان دستفروشا کار دستشون رو میفروشن. کارشون واقعا قشنگه. میگم یه دونه از اینا بگیرم قشنگه. And this is by goat. And how much is that one? How much is this? 300. 300. This one big. ایران با بابون‌های جلادار تو ارتفاعات سیمین تو حیات وحش طبیعیشون برای من زیباترین تجربه حیات وحشی بود که تا حالا تجربه کردم. این بابون به نظرم عجیبترین نوع میمونه، چون روی سینه‌اش یه نشونه داره شبیه قلب و به خاطر همین به بابون قلب خونین هم معروفن و به خاطر رنگ طلایی و یال با ابهتشون به بابون شیرسان هم معروفن. قبلا این موجود رو توی باغ وحش سن دیگو دیده بودم و محو زیبایی شدم. از همون موقع کنجکاو بودم که محل زیستشون رو ببینم. اینکه توی چنین دشتی بتونی لابلای این همه جلادا برای خودت قلب بزنی و زندگیشون رو از نزدیک ببینی واقعا تجربه تکرار نشدنی بود.
این بچه رو ببین. خب برای غذا اومدیم که همین طبیعت زیبا نشستیم غذا پیکنیکی برام بخوریم و این منظره که داریم رو برو قشنگ دره زیبا. این صحنه که داریم می‌بینیم پروسه جدا کردن گندم از دونه‌شه. این افرا روی گندما راه میرن که قشنگ دونه ها از پوستش جدا بشه و همه با هم دیگه روی زمین قرار میگیرن. بعدن برای اینکه از توی این انبوه گندم بتونیم دونه ها رو در بیاریم کاری که میکنن اینا رو پرت میکنن هوا با یه دستگاهی به حالت بیل اینا رو میندازن تو هوا که باد بیاد اون پوسته سبکتر رو جدا کنه و دونه های سنگین‌تر در جا بمونن و از این طریق دونه های گندم رو جدا کنه. از اسم هتل شروع میکنیم. اسم هتل از گوها دریاچه است و دیگه یه منظره خیلی زیبا از شهر گندر. حالا اومدیم بازارشون در شهر گندر. البته یکم دیر رسیدیم، یه سری از مغازه‌ها بستن ولی اینجا در واقع جاییه که میان سوغاتی میگیرن و کارای دستشون رو گذاشتن برای فروش. این قهوه خونش خیلی جالبه، یه خیمه درست کردن و همه دور هم نشستن قهوه و چیزای مختلف سفارش میدن. چطور بود قهوه؟ این عکسی هم که این بالا میبینید عکس شاه فسیله که رفتیم قلعه‌اش رو دیدیم. یه چیز جالب مثلا این قلعه شاه فسیل همینجاست، همین بغلمونه و به خودش هم که اینه که بهش میگن تروس. تروس؟ تروس. What is this? It's a lottery. لاتاریه. روز سوم در امتداد دریاچه تانا 2-3 ساعت رفتیم جنوب سمت شهر باهردار که به گفته راهنمامون زیباترین شهر اتیوپیه. اومدیم اینجا که آبشار نیل آبی سرچشمه دوم رود نیل رو ببینیم. اگه یادتون باشه سرچشمه اول رود نیل رو توی کشور اوگاندا دیده بودیم و توی اون ولاگ بهتون نشون دادم. جای ناهنگ محلی عروسیای اتیوپیه. شنوندگان عزیز صدای ما رو میشنوید از اتیوپی آفریقا. سلامتی آفریقا، سلامتی ایران، مخلص همه سینگلا، 70یا 60یا، سلامتی مشتیا. نگاه اینجا. با دستی دارم باز میکنم، من گفتی بریم دستی بزنیم. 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 دستی ب
آره یه محل و مشعل خودمون کردیم داریم بازی می‌کنیم. آره از جون مایه با تورگایدمون داریم بازی می‌زنیم. دیگه رسیدیم به هتل دوممون. بریم هتل دوم ببینیم. اسمش از جاکاراندا هتل. جاکاراندا هتل. خب رسیدیم به طبقمون. این وسط طبقه قهوه گذاشته برای قشنگی فکر کنم. و اتاقمونم فکر کنم اینه. نه 203 اتاقش این شکل. خب اینم قسمت غذا خوریشه. اومدیم غذا بزنیم اینجا. هلو. خب غذا اومد. اوکی 1 2 3 باز شود دیده شود. چرا خود میگه سه تا گوشت مختلفی این هستش که ما اینو گرفتیم امتحان کنیم ببینیم چه جوریه. What is it? Yogurt? Everybody eats yogurt On the side, yeah. Oh, beautiful. Awesome. So what is this? You eat how much? Yes. What's that? This is zilzil. Okay. سوغاتیشون آوردن اینجا سوغاتی فروشی این قهوه رو میبینین؟ اینا یکی از عاملای اصلی اقتصادی این جزیره، این شبه جزیره هست. یکی ایناست، یکی ماهیگیریه. این دریاچه پر ماهیای تیلاپیا و 2 نوع ماهی دیگه است که همچنین گربه ماهی برای جریان اقتصادیشون استفاده میکنن. دیگه توی شبه جزیره راه میریم این ور این پیاده رو کلی کارهای دستشون رو کارهایی که خودشون درست میکنن برای فروش. یکی از درآمدهای دیگه این شبه جزیره هم کارهای دستشونه. نگاه کن مثلا اینا چجور سرنداز درست میکنن. یا وقتی میخوان که به مردم یادآوری کنن که وقت نمازه با سنگ میزنن به این. این کلیسای آسوا مریم هست که تو قرن 14 ساخته شده و یک کلیسای کاهگلی توی شبه جزیره توی اتیوپی. این کلیسا به شکل دایروی درست شده و دور تا دورش نقاشی‌هایی هستش که داستان‌های پیامبرا رو توضیح میده و به نمایش گذاشته. مثلا یکی داستان حضرت موسی هست، زمانی که دریای سرخ رو باز میکنه و از وسطش رد میشه، از یاران فرعون فرار میکنه. وقتی میرسه اون طرف دریا بسته میشه و فرعون و یارانش توش غرق میشن.
بذارید نگاه کنید. اینم بیرون کلیسا هستش که حالت کاهگلی و دایره شکلش مشخصه کاملا. این هم سرچشمه دوم عمده رود نیل هست. به این قسمت میگن نیل آبی. اینجا از دریاچه تانا توی اتیوپی شروع میشه، اون طرف دریاچه تاناست. توی این نقطه دریاچه تانا جریان پیدا میکنه و تبدیل میشه به نیل آبی. یکم جلوتر آبشار نیل آبی رو میبینیم و بعد دیگه جریان پیدا میکنه و میره که توی سودان، خرطوم سودان، به نیل سفید بپیونده. خب اومدیم توی یکی از بازارهای محلی این شهر. چقدر این لباسای محلیشون خوشگله. اینا همه لباسای محلی اتیوپیایی هستن. حالا اومدیم کنار آب. اینجا یه اسکله خوشگله توی باهردار. الان هم وارد خود اسکله شدیم. میریم اونجایی که رستوران و کافه و اینجور چیزا داره. بهترین زمان رسیدیم چون غروب آفتاب رو میتونیم از اینجا بچه اینی که میبینیم بلال حبشیه. اینجا اومدیم بلال بخوریم. اینجا اتیوپیا اسم قدیمش حبشه بوده، جایی که پیغمبر هجرت میکنه و الان اینجا چون حبشه اینو گرفتیم میشه بلال حبشی. در خیابون اصلی شهر باهردار در حال پیاده رویم و این شهر میگه خودشون به گفته خودشون قشنگترین شهر اتیوپی هستش. شب بچه‌ها هوس قلیونی کرده بودن و از بین همه کشورهای آفریقایی که بهشون سفر کردیم، اتیوپی به خاطر آمیخته شدنش با فرهنگ عربی و خاورمیانه تنها جایی بود که سنت قلیون رو داشت. یه جایی رو پیدا کردیم رفتیم که حیاط پشتی خونه یه نفر از آب در اومد که تبدیلش کرده بود به قلیونی. از قضا تجربه خیلی جالبی از آب در اومد، چون من و نیکا نشستیم تو حیاط خونه طرف و باهاشون با زبون بی زبونی گپ زدیم. مرد خونه انگلیسی رو به سختی حرف میزد و با ایما و اشاره و زبون نصف نیمه تونستیم کمی راجع به تجربه‌هاش بشنویم. اینکه چقدر سختی کشیده در دوران جنگ که خونه‌شو تبدیل کرده به قلیونی که درآمد خانواده رو تامین کنه و خیلی وقتا به خاطر درآمد اضافه و فرصت‌های شغلی مجبور بوده خانواده رو رها کنه و بره جاهای دورتر دنبال فرصت‌های شغل موقت. ضمن اینکه ما ایرانی بودیم هم خیلی براش جالب بود و از ایرانی‌ها خیلی تمجید می‌کرد. اینم اتاقمونه. اتاق بزرگی. نقاشی‌هایی. برای صبحونه پاشدیم اومدیم برای یعنی تو خود هتل صبحونه بزنیم و رو همه میزه از این گلای روز گذاشته. صبح بخیر، چطوری؟ نه دیگه نونای محلی و این غذای اتیوپیایی برای صبحونه هم از این نونای انجیرا میخوریم. جای حمیدی خالی. سوار قایق شدیم که بریم آبشار نیل آبی. اینجا توی قایق
بچه‌ها. آیلی خب این پشتمون کوههای آتش فشانیه و خودشون میگن که یه سری چشمه‌های آب گرم هم این نزدیکی ها هستش که محلی‌ها میان برای مراقبت‌های پوستی که خیلی اثر بخشه از این چشمه‌های آب گرم استفاده میکنن. اینجا مسیر رسیدن به آبشار نیل آبیه. بعد از پیاده شدن از قایق داریم مسیر از تو این دشت طی می‌کنیم که برسیم بهش. حدوداً یه رو پیاده روی داریم. آبشار نیل آبی سرچشمه رود نیل که بلندترین رود دنیاست. چند کیلومتر بالاتر از این آبشار جایی هست که دریاچه اتفانات اتیوپی تبدیل میشه به رودخونه نیل آبی. یکی از دو سرچشمه اصلیه. میریم که هر دو تا سرچشمه رو با هم ببینیم. وسط قطرهای آبشار نیل هستیم و از اینجا داریم قدرت و عظمت رودخونه نیل رو از نزدیک حس می‌کنیم. قایقمون هم رسید. میریم با این محلی ها سوار قایق بشیم و برگردیم. های بیوتیفول. دیگه الان سوار قایق شدیم. اینم سوغاتی که من اینجا گرفتم، یه تبل یکی از دستسازه‌های خودشونه و این فلوتی که با نیشکر درست شده. به خودم هم بلد نیستم. نفیسی این فلوت رو بزنیم ولی اصلا چه استفاده دیگه میشه. حالا نه اکرانه نیل آبی بندر دخترش خوشگل و ابرو حتی بالا و ساده و کمرو بندر دخترش خوشگل و کمرو. اومدیم توی محله‌شون قشنگ داریم راه میریم. اینجا مغازه‌شه، بقالیشه. میریم خودکار بگیریم برای بچه‌هایی که اینجا خودکار ندارن. دانشجوهاشون دانش آموزاشون اکثرا خودکار ندارن ولی دفتر دارن. گفتیم بیایم براشون خودکار بگیریم. نگاه کن اسم خودکارش هم هستش اوباما. تو آمریکا ما انقدر نمیدیم نه؟ آمدیم تو بازار برامون آهنگ گذاشتن. اینجا اسپیکر هم بود بزرد. اومدیم اینجا چمدون بگیریم چون سوغاتی مواد جانبی میشه. یه چمدونش دیگه اومدیم یه چمدون اضافه براش بگیریم. غذای آخرمون هم توی شهر بهاردار بخورید. اون قشنگ قیمه است. عجب غذایی به به. Thank you so much. Thank you.
بزنیم تو سس بخوریم. امروز چون روز جبرئیله برامون نون آورده. جبرئیل. خب اینم از فرودگاه باهردار داریم میریم که بریم سمت آدیس آبابا. و بالاخره هواپیمامون داره میرسه. ببینید چقدر فرودگاهش کوچولوه. ما هم همه اینجا نشستیم. توریدرمونه مثلا در خمیزه میکشه. دیگه رسیدیم سوار هواپیمای ملخی داریم میشیم بریم آدیس آبابا. بعد از بازبینی از آبشار نیل آبی از شهر باهردار پرواز کردیم به آدیس آبابا، پایتخت اتیوپی، که از اونجا با یه راننده و ماشین جدید بریم سمت جنوب کشور، دره اومو، جایی که قبایل زندگی میکنن. پس از یک روز طولانی الان تازه رسیدیم آدیس آبابا و بخوایم تازه بریم 3 ساعت دیگه بشینیم تو ماشین و برسیم به خونه راهنمای عزیزمون، خانواده‌شو ببینیم توی شهر کوچولوی روستای کوچولو 3 ساعتی آدیس آبابا. برامون خانمش مرغ درست کرده که حدوداً 3 روز میگه طول کشیده تا این مرغ درست شد. اینم از میدونی که نزدیک فرودگاهه. چرخ کامل دوره میدون زدیم که این هواپیما رو خوب ببینیم. یه دور دیگه هم خب حالا ببینید چقدر اینجا ترتمیزه. قشنگ بخاطر اینکه پایتخت کشور اتیوپیه و حسابی بهش رسیدم. Salam. Yeah. Same. We say the same. رسیدیم به خونه‌شون. Beautiful. They actually told me it was been outside the rail camp when they یه فضاهای اینطور چون داره بارون میاد بدن آوردنش داخل رفتیم تو خونش. سلام How are you? Wow. غذای اصیل اتیوپیایی تو خونه خود راهنمامون. مرغ ببینید چقدر خوشگل و قشنگ جا افتاده. این مرغو 2 روزه داره میپزه، هنوز نخوردیم ببینیم چه مزه‌ای میده، ولی دیگه از این اصیل‌تر نمیشه. سالاد و مخلفات با نون اینجرای اتیوپیایی. خب میوه‌ای که برامون آوردن قشنگ همش درست شده، کات شده، آوردن جلومون، هر کدوممون گذاشتن و اینم بچه هاشه. دخترش یکم خجالتیه، اینم پسر کوچولوشه. دیگه پوفیلا گذاشتن که با قهوه بخوریم. اینجا هم داره عروسی محلی اتیوپیایی پخش میکنن که ما ببینیم چجوریه. دختر خانم خجالت میکشه چشمشو باز کنه. ای وای پاپکورنا ریخت. بعد از مهمان نوازیشون دیگه ما رو آوردن هتل. اینجا لابی هتل و داریم چکین میکنیم.
اینجا ساحل ماهیگیراست در دریاچه آواسا سمت جنوبی اتیوپی. اینجا 500 تا ماهیگیر داره، همشون مردن، میان اینجا ماهیایی مثل تیلاپیا و گلدفیش رو میگیرن و میبرن میدن زناشون باهاش سوشی و سویچه و ساشیمی درست میکنن. و میگفتش که ما قبل از اینکه ژاپنیا سوشی داشته باشن ما اینجا تو آفریقا تو اتیوپی سوشی داشتیم. در نتیجه اگه اینجا سوشی بخورین میتونین برای خودتون یه رکورد داشته باشین که قدیمی ترین سوشی های دنیا رو خوردین. خب این پرنده های قولاسا که میبینید اسمشون هست مارابوس تورک که اینجا فراوون هستن و ماهی خارن و پراشون هم تا 2 متر باز میشه و اصطلاحاً بهشون میگن مایکل جکسون به خاطر اینکه شبیه مایکل جکسون راه میرن. میزنن هم دیگه رو. اینجا بازار ماهیگیراست، دقیقا بغل دریاچه میان و این ماهی‌ها رو قطعه قطعه میکنن و به حالت‌های مختلف در میارن برای فروش. الان اینا تیلاپیا هستن که دارن ازشون سوشی و ساشیمی در میارن. ما بودیم و نه ژاپن. همینطور که مشاهده می‌کنید خانم‌ها اینجا وایسادن و دارن از ماهیایی که گرفته شده سوشی و ساشیمی درست می‌کنن برای فروش. خب اینجا هم رستورانشه، دقیقا بغل اونجا که داشتن ماهی‌ها رو قاچ می‌کردن اینجا به همون شکل سرو کردن و دارن ساشیمی می‌خورن با سس. How is it? Yeah? Oh, this is the catfish. Yeah, the catfish soup and tilapia mixed. خب اینجا خانم‌ها دارن آشپزی میکنن. یه حسابی باید بکنید داخل قابلمه و برید. این کتفیش یا گربه ماهی هست که میریزن توی این سوپ. آره با تیلاپیلا قاطیش میکنن و با نون ذرت میخورنش. حالا برامون یه آب کتفیش ریخته توی لیوان و رزماری بهش اضافه کرده. بخور ببین چجوریه. چه مزه‌ای میده؟ خیلی خوشمزه است. خیلی خوب. چطوره؟ خیلی خوبه. چقدر خوشمزه است. من حالیه. میذارم بعد ماهیش انجام کنه. خیلی مزه است. حالا ببینیم کی جرأت داره سوشیشو بخوره. یه تو گان انداز لنگی تو کیلو بال. ما یه بشقاب ساشیمی سفارش دادیم که البته خانم ذرت دادیم میگن برای تمیز کردن دندون خیلی خوبه. اینم گربه ماهی پخته. آها. بچه‌ها کیا جرأت دارن بخورن گربه سوشی رو؟ آه من گربه ماهی میخورم. سوشی رو نمیخوری؟ من سوشی یه کوچولو اینقدر. یه کوچولو میخورم ببینم فقط طعمش. که فقط تبرک چه یه تیکه رو بچه‌ها این ساشیمی بچه‌های شجاع هستن که دارن فقط اینو باید بکنیم توی سسه سوشی که ساشیمی که تو کثافت شسته عالیه. و من قدیمی ترین ساشیمی دنیا رو خوردم قبل از رستوران. ما خیلی شک داشتیم این ساشیمی رو بخوریم یا نه، مخصوصا بعد از اینکه مراحل قطعه کردنش رو دیدیم و مخصوصا که تا الان هممون یه دور مسموم شدیم تو این سفر، ولی واقعا دیگه اینو نمیشد نخورد. اولین سوشی دنیا رو بزنیم به بدن. سسش خیلی تنده. سسش وحشتناک تنده. این میمونایی که اینجا میبینیم و تعدادشون هم کم نیست، خیلی زیاده، یعنی همه چی میخورن به جز ماهی و بیشتر چیزی که کش میرن از آدما نون ذرته. بچه‌ش هم تو بغلشه. آخه دیگه الان میخوام بهش نون بده. میبینی از دستم میبینی. چقدر خوب میگیره.
ما رو داره پخش میکنه و ما الان رسیدیم به قبیله ولایتا. یکی از 86 تا قبیله هستش که توی اتیوپی وجود داره. چیه؟ اینجا توکتوکاش فرق میکنه. آره. Wolaita, this is the main street. در قبیله ولایتا هستیم، یکی از 86 قبایل اتیوپی، کشور اتیوپی. این قبیله خیلی معروفه برای گوشتاش و اومدیم توی رستوران که این گوشت رو با هم تجربه کنیم. خب اینم گوشت اینجاست که معمولا به صورت خام درست میشه. خامه. من اصلا به لب نمیزنم. خود راهنمامون میخواد این گوشت خامه رو بخوره. So try. پرپرم ریخ. عکس بگیر عکس. چطوره؟ اوکی. چه غذایی؟ واو. اینجا زیاده اینجا نزدیکه. غذا رو آوردم. این برای موزه. این برای محض اینکه رسید من موهای تنم سیخ شد. کلا الان هیجاناتم زده باشه. This is also from liver part. خب اینم نون موزی هستش با موز درست میشه. این ورش چسبناکه و این شکلیه نازک. این چه خنجریه باش گوشتا رو میبره از وسط. پس از این مسیر طولانی و گذر از چندین شهر جالب اتیوپی بالاخره رسیدیم به جنوب کشور و اولین قبیله‌ای که بهش سر زدیم قبیله دورزه بود که روی تپه زندگی میکنن و به روایتی معروفن به خوشحال ترین قبیله آفریقا. این قبیله و رسومشون رو توی یه ولاگ جداگونه بهتون نشون دادیم و لینکش رو توی توضیحات این ویدیو هم میذاریم. خب امروز راهنمون ما رو آورده توی خونه مادریش. اینجا خونه مادریشه، محیط قشنگ داره. با برادرش آشنا شدیم، گفتش بیایم اینجا یه قهوه با هم بخوریم. هویز های سلام. How are you? It's nice to meet you, Nika. Nice to meet you. Hi. How are you? سلام بیاد. اینا میگن این خواهرشه، اینم بچه خواهرشه. خب اینم برادر کوچیک راهنمامونه. این چقدر شباهت داره. خب اینجا دارن نون اینجرا درست میکنن، نونواییشونه. نون پزیشون تو خونه، تو حیاط خونه خودشونه. Oh, thank you. I love the smell. قشنگ بوی اسفند میده. بهتره که چشم حسود، شنبه‌زا، یک شنبه‌زا، دو شنبه‌زا، سه شنبه‌زا، چهار شنبه‌زا. بعد بو کنی. گوگولی داره برام هم میزنه. وای خدا. بیا برو پیش خاله محبوبه، من قهوه رو بخورم. برات هم بزن. بفرستشون بر. Come here. داره برام اسمش چی بود؟ داره برام هم میزنه. هم بزن. What is her name?
الکیدا Thank you so much. برام عروسکش آورده باش بازی کنه. آره ماچ کرد. دیدی عروسکشو ماچ کرد. آخه آقا نینیه برامون گل آورد. یه دونم دادش به آرمان. You go to what grade are you? You go to school? یه گل داد به آرمان، یه گل داد به من. Grade 3? Yes? Nice. You learn English in school? خب اینجا داریم موز محلی میگیریم از بزرگترین زمین موزی که اینجا هستش و این موزه ما. خیلی مزرعه موز آره دارن. مزرعه موزشون خیلی بزرگه اینجا. تو قبیله کنسو هستیم، یکی از 56 قبیله جنوب اتیوپی. این قبیله بین همه قبایل معروفه به سخت‌کوش‌ترین آدم‌ها، به طوری که براشون افت داره که کف دستشون نرم باشه، یعنی حتما باید بتونن با دستشون نشون بدن که چقدر سخت‌کوشن. این قبیله نسبتاً پرجمعیت 400,000 نفر جمعیت داره و توی 40 روستای مختلف زندگی میکنن. سیستمشون قومی هست، یعنی 9 تا قوم مختلف دارن که توی این روستاها پراکندن. این یکی از روستاهاست که ما اومدیم ببینیم، ساختارش رو اینجا میتونیم مشاهده کنیم. و توی هر روستای 9 تا قوم هستن که پراکندن و برای ازدواج نمیشه با همقومی خودشون اجازه ندارن ازدواج کنن. این ستونی که اینجا می‌بینیم بهش میگن درخت نسل‌ها. هر یه نسلی که میگذره که به عنوان 18 سال حسابش میکنن، یه دونه چوب جدید میزنن اینجا و وقتی یه نفر وارد روستا میشه میتونه با شمردن این ستونای چوبی بفهمه که این قبیله حدوداً چقدر قدمت داره، این روستا چقدر قدمت داره. بعد این کلبه هایی که یکم بزرگترن، اینا کلبه های عمومی هستن که به عنوان مسافرخونه ازشون استفاده میشه. میرن توش، مثلا بعضیا میشینن بازی میکنن و استفاده های دیگه داره. کلبه های کوچیک‌ترم که محل سکونت خودشونه. خب اینجا یونسکو ساین رو گذاشتن. یونسکو اینجا رو ثبت کرده که بتونه برای تحقیقات و حفاظت فرهنگ ازش استفاده کنه. این مجسمه‌های چوبی که می‌بینین، اینا رو بالای قبرای جنگجوها، رئیس قبایل، آدمای مهم که میمیرن، یه همچین چیزی باید بالای سر قبرشون بسازن. خب این بازی محلیشونه که دارن انجام میدن و اسمش چیه؟ يتقول مانكالي او حواله منکلا اور حواله حواله اور بوت گیم بوتگه. بوت گیم كوزو مانکلا وين قدوه بالعرض بندر وسط رجال اللوت. اینجا قبیله است، گوسفنده و برای اینکه گوسفنده نتونن در بیان، شبا اینا چند تا چوب دیگه اینجوری میذارن روش که بیاد بالاتر. موتر اللي بتاعه او گوبر جو بتاعه دور تا دور هر کدوم از این روستاها 2 تا لایه سنگی حالت حصار داره و یه لایه‌اش برای حفاظت از حیوانات وحشی مثل روباه و کفتاره، یه لایه دیگه‌اش برای حفاظت از بلایای طبیعی و آتش سوزی و اینجور چیزاست و طراحیش طوریه که هم از حیوانات هم از بلاها بتونن خودشون رو حفاظت کنن. به این شکل این حصارهای سنگی و اینم ورودی یکی از لایه‌های درونیه. این سنگایی که این طرف لایه بیرونی دور شهره و می‌بینیم که قشنگ بلنده و اجازه نمیده که آتیش از یه روستا به یه روستای دیگه منتقل بشه. این سنگ بلوغه. وقتی که پسری میخواد ازدواج کنه باید این سنگ رو بلند کنه و پرت کنه پشت سرش که نشون بده به آماده ازدواج هست.
من متاسفانه آماده ازدواج نیستم ظاهرا. تو لیت. شغل اصلی این قبیله کشاورزیه ولی در کنارش بافندگی هم انجام میشه که توسط مردم. Obligated to buy. So when you are interesting, you have to buy. این مثلا شال گردنیه که اینجا بافتن. نگاه کنیم برای مردم مثلا یه همچین شلوارایی می‌پوشن. یه لحظه ببخشید من باید توضیح بدم. اینجا چیه؟ برای مردم این شلوارا رو می‌پوشن و برای خانم‌ها هم این شالا رو که پرچم اتیوپی هم روش داره. خب بچه‌ها داریم سلمونی این قبیله رو مشاهده می‌کنیم که عکس موهای مختلف هم گذاشته و یه نفر فقط جا میشه اینجا. خیلی جالبه. خیلی بامزه. خب داخل یکی از این کلبه‌های عمومی هستیم. یه فضا طبقه دوم داره اینجا که فقط مردها اجازه دارن برن، یعنی تبعیض جنسیتی رو توی قبایلشون کاملا میتونیم تو این مثال ببینیم. آره جای خوابه اینجا. چطوره؟ جالبه. بچه امشب اینجا ببینیم. سلام. هلو. سلام. آرمانه بابا نرده چپ چپه. پوست گاوم گذاشتم این بالا بده من که اجازه دارم بگیرم. آمده. ببینین اینجا سوغاتیای این قبیله رو گذاشتن و دارن کارهای دستشون رو میفروشن. اینو ببین. نگاه کن تلویزیون هم درست کرده. نه استیکی اوه چه باحاله. ماشین درست کرده. ها واسه سوغاتیاشون خیلی قشنگه. پس از دیدار از قبیله کنزو مسیر رو ادامه دادیم به اعماق دره اوموی اتیوپی، جایی که بدوی ترین قبایل زندگی میکنن. توی کلبه‌های شبیه کلبه‌های قبایل خوابیدیم و به دو تا عجیب ترین و نامدارترین قبایل این دره سر زدیم. قبیله لب بشقابی‌ها که خانوما لبشون رو میشکافن و کش میارن و بشقاب میذارن توش، و قبیله همر که رسوم عجیب شلاق زنی دارن. و همونجا یه اتفاق عجیب برامون افتاد و من شلاق خوردم. ویدیوهای این دو قبیله رو توی ولاگ‌های جداگونه براتون گذاشتیم، لینکش رو میذاریم توی توضیحات که بتونید ببینید. بعد از این تجربیات عجیب و آموزنده بازدید از قبایل بدوی 8 ساعت برگشتیم سمت قبیله دورزه، خوشحال‌ترین قبیله آفریقا که قبلا راجبش بهتون گفتیم، و شب سال نو میلادی رو توی کلبه‌های معروف کله‌فیلی این قبیله گذروندیم. خب دیگه روز آخره داریم این فرودگاه اومدیم صبونمون رو بخوریم تو هتل و بریم. بله و تاکسیمون ای گفتین چیه؟ 206. قطار بشه، قطار از اینجا برمیشه، قطار شهر آدیس. اومدیم توی خیابونای آدیس یکم راه بریم قدم بزنیم و شهر رو ببینیم. اینجا دقیقاً مرکز شهر آدیس آبابا. این میدون معروفشونه که هر سال 17 سپتامبر یه جشن خیلی عظیم و باشکوه اینجا برگزار میشه. توی اتیوپی سال نو 1 سپتامبره، ولی 17 سپتامبر به مناسبت سال نو هر سال پاپ میاد اینجا و براشون یه مثلا حرکت نمادین انجام میده توی همین میدون و همه جمع میشن، کل شهر و از شهرهای دیگه میان جمع میشن اینجا. آتیش بازی هست و دیگه یه جشن خیلی باشکوه برگزار میشه. الان هم یه درخت کریسمس این وسط.
دور تا دور این میدونم هتل‌های معروف مثلا برندهای خارجی فقط همینجا وجود دارن توی آدیس آبابا. مثلا اونجا هایات رو داریم، ردیسون هست اون طرف و یه سری این هشتگ نوماری که میبینین برای پایان دادن به جنگیه که تازگی تموم شده، یعنی این هشتگ نومارشون به تازگی به موفقیت پیوسته و یه جنگ داخلی بود بین گروه تیگرایی‌ها و دولت مرکزی که مدت خیلی طولانی ادامه داشت و به خاطر همین الان خیلی از مناطق اتیوپی جنگ زده است و تازه وضعیتشون داره درست میشه. یه نکته جالب دیگه اینه که اتحادیه آفریقا توی شهر آدیس آبابا اتیوپی قرار داره. این اولین هواپیمای اتیوپیان ایرلاینه که الان تبدیل شده به یکی از بهترین و موفق ترین هواپیمایی های کل آفریقا. درخت کریسمس بزرگ گذاشتم برای 7 ژانویه که کریسمسشونه. اینجا هم میگه سوغاتی فروشیشه، سوغاتی فروشی کوچولو و هواپیمای ماکت هواپیمای اتیوپیه. داریم سمت گیت. اینجا هم مغازه های آدیس آبابا ایرپورت، فرودگاه آدیس آبابا. تو اتیوپی از بقیه دوستامون که تقریبا 1.5 ماه باشون همسفر بودیم خداحافظی کردیم و دوتایی با هم رفتیم سمت جزیره زنزیبار توی تانزانیا و یه هفته آخرمون در آفریقا رو اونجا گذروندیم. توی ولاگای بعدی با ما همراه باشید.